پناه میبریم به خداوند از شر ابلیس و فرزندانش و سربازانش و پیروانش، از اینکه ما رو از بندگی خداوند دور کند و به بندگی خودش بکشاند. بسم الله مفرج الهموم، به اسم اللهی که گشاینده غم هاست. مباحث نظامسازی در انقلاب اسلامی رو خدمتتون هستم. این جلسه قصد دارم در پیرو جلسه نظامسازی و نجات زمین عنوان این جلسه رو اهمیت منطق توحیدی در عالم جعل و نظامسازی حکومت قرار دهم. خب الان معضلات جهانی چیا هستند؟ اندیشکدهای غرب خیلی کار کردن در این خصوص و به تجربه فهمیدن که برای هژمون پیدا کردن بر جهان و بر آینده باید پیش بینی کنند آینده رو و رشته‌های آینده شناسی در غرب خیلی طرفدار داره. مهمترین خروجیشون هم به صورت ترندهایی هستش که پیش بینی میکنند جامعه بشری با این مسیر و شتابی که در حال حرکت است به اون ترندها میرسن. اون ترندها رو شما یک اهداف میانی، یک مقصد میانی، یک ایستگاه در نظر بگیرید. الان مهمترینشون چیا هستند؟ گرم شدن زمین، طوفان شن، بالا اومدن آب اقیانوس‌ها، بیکاری جوامع، از همگسیختگی خانواده‌ها، بیماری‌های همه‌گیر، انواع سرطان‌ها و هر چه که از مفسده و فساد شما تو نظرتون هستش یک جایگاهی در نقشه ترندهای غربی وجود داره براش. خب حالا تمدن غرب که انقدر خوب آینده رو داره پیش بینی میکنه که طبق روند موجود به اون میرسیم و امروز به خوبی ما میبینیم که پیش بینیشون درست در اومد و آنچه که 20 سال پیش 30 سال پیش در فیلم هاشون به نمایش گذاشتن امروز کاملا داره محقق میشه و حتی بیشتر. 100 سال پیش کتاب هایی که نوشتن در خصوص جهان کنترل و جهان سایبر امروز کاملا محقق شده و درستیش رو به ما نشون داده. حالا با این شرایطی که وجود داره و این معضلات جهانی که تا 50 سال دیگه 100 سال دیگه تقریبا بشری روی کره زمین باقی نمیماند، خب راه حل تمدن غرب برای این معضلات چیه؟ اگر شما جستجو بکنید در فضای سایبر کتاب‌های بسیار زیادی نوشتن و تقریبا هیچ راه حل مفیدی ندارند. مهمترین منبعشون کتاب ریست بزرگ هستش که حالا لب کلامون اینه: جمعیت کره زمین زیاده و باید به حداقل کاهش پیدا بکنه و از این طریق حیات روی کره زمین ادامه پیدا بکنه. یعنی چی؟ یعنی جمعیتی که الان حول و حوش 8 میلیارد نفر هستش و تا شاید 4-5 سال دیگه 10 میلیارد رو رد بکنه و با یک شتاب فزاینده‌ای به سمت انفجار جمعیتی در حال حرکت هستیم، این جمعیت رو با روش‌هایی که حالا خودش بعداً توضیح میده کاهش بدیم به جمعیت حول و حوش 500 میلیون نفر در کل کره زمین. یعنی یک جمعیت بسیار زیادی از انسان‌ها باید این وسط کشته شوند. زمانی که وارد وبسایت مجمع جهانی اقتصاد شویم، تیتری تحت عنوان The Great Reset و متنی برای توضیح این موضوع را خواهیم دید که چکیده این متن از این قرار است که برای بهبود شرایط کره زمین، مجمع جهانی اقتصاد در حال آغاز یک تنظیم مجدد و ریست بزرگ می باشد. با کمی پایین تر دلایل لزوم این تنظیم مجدد بزرگ را با عناوینی مختلف بیان کرده است. در بعضی از این عناوین به معضلاتی همچون کووید 19، بحران‌های اقتصادی، ناسازگاری در بحث آموزش و درمان
و عدم تناسب درآمد مردم نسبت به مخارج اشاره شده است و برای نجات از تمامی این مشکلات برنامه ریست بزرگ را تنها راه حل و این روش را یک فرصت برای نجات آینده بشریت می‌دانند. Equal, inclusive and sustainable. Sustainable. More inclusive. More inclusive. More inclusive. Sustainable. Sustainably. Sustainable. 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 Sustainable and more inclusive. Sustainable. Sustainable economy. Sustainability. More sustainable. Sustainability. Sustainability. Sustainable development goals. Sustainable. پایایی یا پایداری مدام بر روی این کلمه تاکید می شود. خب این کلمه در واقع به چه معنایی است؟ پایایی کلمه است که لازمه جاودانگی نسل بشر می باشد و برای این هدف قصد دارند اقداماتی مانند مدیریت اکتشافات منابع برای سرمایه گذاری، جهت‌دهی به پیشرفت فناوری، سازگاری در توسعه شرکت‌ها، ایجاد تغییر برای پتانسیل تامین و حفظ نیازها و خواسته‌های مردم برای زمان حال و آینده در یک محیط متعادل انجام دهند. ما به نظر آنها با توجه به روند و شرایط جهان این تنها راه چاره می باشد. آنها اعتقاد دارند برای اینکه کره زمین بتواند دوباره نفس بکشد، گرسنگی و قحطی پایان یابد، روند افزایش دما کنترل شود، منابع انرژی تجدیدپذیر حفظ شده و طبیعت بتواند خود را بازسازی کند. تحقق تمام این اتفاقات زیبا نیازمند ریست بزرگ می باشد. اما در پشت پرده این کلمه جادویی معنای واقعی دیگری نهفته است که جرأت مطرح کردن آن با عموم مردم را ندارند. آنها قصد دارند با کاهش جمعیت و در ادامه حفظ و کنترل آن در یک سطح مشخص آینده جهان را نجات دهند. برای مثال مجله بایوساینس در سال 2019 مقاله‌ای با امضای بیش از 10,000 دانشمند منتشر کرد که در آن به لازمه کنترل جمعیت و کاهش تدریجی آن اشاره شده بود. علاوه بر این واشنگتن پست در روزنامه خود به این نوشته جای داده است که اگر بتوانیم به حد کافی از دست انسانها خلاص شویم آنگاه موفق خواهیم شد به سبک زندگی پایدارتری دست یابیم. اکولوژیستی به نام پاول ارلیک در کتاب بمب جمعیت که در سال 1989 به چاپ رسیده میگوید The only hope that there is that we will be able, at least in the United States, through the political process, to get a government that's courageous enough to say, look, we're overpopulated and we have to have population control and start moving in that direction. And the world today has 6.8 billion people. That's headed up to about 9 billion. Now, if we do a really great job on new vaccines, healthcare, reproductive health services, we could lower that by perhaps 10 or 15%. یعنی به صورت خلاصه برای نجات انسانها قرار است انسانها را قربانی کنند. این ایده مرا یاد تمدن‌های باستان می‌اندازد که برای رفع یک طالع نسل یا یک آفت و بیماری انسانها را قربانی می‌کردند و مطمئن باشید که این پروژه با عقیده آن دوران کاملا یکسان است. امروز آمار گرسنگی، فقر و بیکاری به صورت قابل توجهی افزایش یافته و از طرفی با افزایش جمعیت گرمایش جهانی نیز به همان اندازه بالا رفته و در نگاه کلی زندگی شرایط سخت‌تری نسبت به گذشته خود گرفته است. اما برای اصلاح تمام این موارد به جای فشار دادن دکمه ریست شاید با کمی تلاش بتوانیم راه حلی برای این مشکلات پیدا کنیم. به جای قربانی کردن انسانها برای رفع طالع نحس و کمبود برکت چرا به این افکار باطل روی می‌آوریم و به عوامل و منشأ این موضوع فکر نمی‌کنیم؟ چرا در این وضعیت قرار داریم؟ چرا در حالی که افراد ثروتمند زیادی وجود دارند افرادی گرسنه هستند؟ چرا در حالی که به تکنولوژی‌های فوق پیشرفته برای تامین انرژی دست پیدا کرده ایم از عوامل ایجاد گرمایش کره زمین برای این کار استفاده می شود؟ چرا به جای حیات بخشیدن به انسانها قصد داریم تا انسانها را از بین ببریم؟ و چرا افرادی وجود دارند که برای انسانها قصد دارند تا انسانها را نابود کنند؟ حالا فرایند انجام این هدف گذاری رو توضیح میده و مهمترینش رو هم بیماری‌های همه‌گیر و پاندمی معرفی میکنه که حالا تست اولیه‌اش از طریق بیماری کرونا
که اشاعه‌ای بود به نظر بسیاری از متخصصان پزشکی، این بیماری شیوع پیدا کرد، یعنی به عمد این ویروس در جهان پخش شد، نه اینکه یک عامل طبیعی پشت قضیه باشه. نه، با ویروس کرونا در جهان پخش شد و مباحث سنگینی پشت سرش داره. منظور این که تمدن غرب برای رهایی از بحران‌های عظیمی که در آینده باهاش روبرو هستیم، تنها راه حلی که داره اینه که جمعیت کره زمین باید به 1/20 تقلیل پیدا کند. 1% که ابرطبقه هستند و 4% جمعیت باید به عنوان خدم و حشم این جمعیت، این 1% باید وجود داشته باشند تا خدمت گذاری کنند به اونها، و 95% بقیه جمعیت اضافی هستند و باید حذف بشند. همه آنچه که شیطانیزم، تمدن غرب، در نهایت ایدئولوژی سیتانیزم یا شیطانگرایی به اون رسید اینه. خب خواسته شیطان چی بود؟ مگه غیر از این بود که در زمین خونها بریزد، کشتار به راه بیندازد و از این طریق ادعای اولیه خودش رو ثابت بکنه؟ توصیه ملائک چی بود هنگام خلقت آدم؟ که چرا این انسان رو خلق میکنی که موجودی خونریز است؟ ببینید چقدر مطالب به هم دیگه ربط و ارتباط دارن، چقدر به هم دیگه مشخصن، چقدر امروزی هن. قرآن چه کتاب زنده است و چطور چرایی و چیستی پدیده ها رو داره برای ما کشف رمز میکنه. امروز کارخونه‌هایی هستن که تقریباً 100% عملیات اونها توسط ربات‌ها انجام میشن، توسط هوش مصنوعی انجام میشه، توسط مغز مصنوعی، توسط بازوی مصنوعی، توسط موتورهای الکتریکی. این روند با سرعتی که در حال ادامه هستش، من میتونم به شما قول بدم که تا 50 سال آینده تمام کارخانجات تولیدی با سیستم کنترل و ربات‌ها اداره خواهند شد و نیاز به کارگر در اکثر اونها منتفی میشه. این در چه جهتی است؟ در راستای همین هدفی که این ابرطبقه به دنبال اون هستند. وقتی نیاز نداشته باشن به انسانها، وقتی که جهان در حال نابودی هستش، برای نجات خودشون هم که شده، جمعیت اضافی کره زمین رو ریشه‌کن میکنند، کشتار راه میندازند و از بین میبرند. این خلاصه تمدن غرب است. غرب شناسی مدرن، غرب شناسی امروز، غرب شناسی عمیق در نهایت به این نقطه میرسه. البته شرق هم که تقریبا تعطیل هستن توی این مباحث و کاملا مقلد غرب هستن و متاسفانه بزرگترین قربانی این جریان همین شرقی ها هستند و ما به عنوان قوم وسط موظفیم که دست اونها رو بگیریم، موظفیم به اونها اطلاع رسانی کنیم، موظفیم آنچه که خداوند به ما داده است رو حداقل بی کم و کاس به اونها برسونیم، انشاءالله راه نجاتی برای اونها باشه. خب حالا بیایم سراغ خودمون. این معضلات جهانی که عنوان شد، راه حل جایگزینش چیه؟ راه حل غربی‌ها رو گفتیم. راه حل دیگری آیا وجود دارد؟ آیا نهله یا مکتب دیگری وجود دارد که راه حل جایگزینی ارائه داده باشد؟ رجوع میدم شما رو به کتاب پایان تاریخ فوکویاما که در اون لیبرالیسم رو برنده مسابقه و جنگ بین همه مکاتب عنوان کرده و اعلام کرده که بالاتر از حرف لیبرالیسم حرفی نیست. بالاتر از نظام مبتنی بر کپیتالیسم حرفی نیست. و اتفاقا همه نهله ها هم ساکت موندند، یعنی قبول کردند این هژمونی رو، قبول کردند این سیطره کپیتالیسم بر خودشون رو که حالا عنوان کردم چین با اون عظمتش و اون جمعیت عظیمش و قدرت نیروی انسانی عظیمی که داره، یک پوسته ای از سوسیالیسم و کمونیسم رو نگه داشته و در درون کاملا استحاله شده در قواعد و فرمولهای لیبرالیسم. و امروز یکی از بزرگترین تهدیدهای جهان این هستش که سبک زندگی مردم چین که بسیار ساده بود در گذشته
و مردم قانعی بودند بخواد مثل مردم آمریکا یک سبک زندگی تجملی، پرخرج، پر اسراف و یک هزینه سنگینی رو به جامعه جهانی بخواد تحمیل بکنه. در این صورت هر چه که کره زمین منابع داشته باشه بریزه توی چین سیر نمیشه و یک معضل عظیمی هستش. چرا این اتفاق برای چین میفته؟ برای اینکه در عالم جلب به انتخاب‌های درستی نرسیدند. کسی گزینه‌های درست‌تر از لیبرالیسم رو در مقابلشون قرار نداد و امروز هم خودشون رو به قهقرا میکشانند و هم همه جهان رو و هم همه اطرافیانشون رو، همه جهان رو به قهقرا میکشانند. پس هیچ نهله یا مکتبی نتوانسته است حرف جایگزینی رو در مقابل ترندگذاری هایی که غربی ها انجام دادند ارائه کنه. برای حل معضلات جهانی کسی حرف جدیدی ندارد الا اسلام. اما کدام اسلام؟ خود اسلام هم 72 ملت داره، کلی دین و آیین و کیش و انشعابات داره. کدام اسلام میتواند حرف جایگزینی داشته باشد؟ امروز نجات جهان دست کیه؟ ما داریم اهمیت مباحث عالم جبر رو برای مباحث حکومت در سطح جهان مطرح میکنیم. امروز انواع اسلام ها، اسلام سلفی، اسلام آمریکایی، اسلام انگلیسی، اسلام اسرائیلی، اسلام داعشی، اسلام وهابی و انواع اسلام های دیگه وجود داره. اخوان المسلمین در مصر بیش از 100 سال کار سازماندهی و کار حزبی سنگین انجام دادن و در نهایت کمتر از 2 سال توانستن مرسی رو بر سر قدرت نگه دارن. نابود شدن. نفرات اصلیشون نابود شد. حالا جریان اخوان که به عنوان گل سرسبد تفکر قومیت عرب در مصر سر بلند کرده بود و داعیه حکومتداری بر اساس اسلام رو داشت. اونها هم شکست خوردن. امروز در سطح جهان تنها یک اسلام در عمل نشان داده است که موفق بوده است و میتواند. کدام اسلام؟ اسلام مبتنی بر ولایت فقیه در ایران. چرا؟ چون اصل نظام که ولایت فقیه هست اوجب واجبات است. از نماز و روزه و حج و زکات بالاتر است. از حفظ جان یک نفر ولو امام زمان هم باشد واجبتر است و به واسطه این اصل مهم هست که تا امروز بیش از 300,000 نفر از بهترین بندگان خداوند شهید شدند تا این نظام و اصل این نظام سرپا باقی بماند. بله، در بانک مشکل داریم، در وزارتخونه ها مشکل داریم، در معیشت مشکل داریم. همه اینها باید در اون انقلاب اسلامی صورت بگیره که هنوز اتفاق نیفتاده. آنچه که شما میبینید میراث نظامات رضاخانی است، مال قبل از انقلابه که حالا یک سری مسلمانان فکر میکردن که با عوض شدن مدیر و دست نزدن به اون ماشین و سیستم و سازمان میتوانند این جامعه رو هدایت کنند. امتحان کردن و دیدیم نشد. کل این سازمان و نظام باید تغییر کند و موضوع این کرسی اتفاقا پرداختن به همین موضوعات است. اصل نظام رو با جان و دل ازش محافظت میکنیم و فرع نظام که این نظامات ریز و جزئی هستش رو بهش میپردازیم و یکی یکی ابطالشون میکنیم و سعی میکنیم نظام جایگزین رو طراحی کنیم، اصلاح کنیم، بروز کنیم، دوباره طراحی کنیم، اصلاح کنیم، بروز کنیم تا آنچه که مد نظر خداوند هستش، آنچه که تقدیر خداوند هستش، یعنی نقشه خدا و هندسه الهی محقق بشه. پس تنها مکتبی که راه حل جایگزین برای معضلات جهانی رو داره اسلام ناب محمدی است که امروز در ایران مستقر شده و شاید 5%، 10%ش محقق شده و 90% اون در حال شدن است و در حال تغییر و تحول است و انقلاب اسلامی باید در تک تک اجزای اون نمود پیدا بکند. و این جلسه
میخوایم به اهمیت انتخاب‌های عالم جعل، اهمیت منطق توحیدی بپردازیم. همونطور که بارها هم اعلام شد، سرنوشت بشریت به بمب اتم، به انرژی هسته‌ای، به قطار و هواپیما و به اینا نیست. سرنوشت بشری به انتخاب هاست، به تصمیمات دوگانه است، به ثنویت توحیدی است. اگر اکثریت مردم کره زمین مجهز بشند به گزاره‌های ستون حق، جامعه و جهان زنده میماند و به راه خودش ادامه میدهد. اما برعکس، اگر اکثریت کره زمین مقهور بشوند، تسلیم گزاره‌های باطل بشند، دروغگو بشند، دزد بشند، خیانتکار بشند، اهل شقاوت باشند، کافر بشوند، متاسفانه جهان به سمت قهقرا خواهد رفت و نابودی اون بلا استثناء و بلا شک محقق میشه. اهمیت مباحث عالم جعل رو هیچ وقت از ذهنتون دور نکنید. نظامساز اگر 100% انرژی دارد، 99% اون رو باید در عالم جعل و انتخاب‌های انسانی قرار دهد و 1% اون رو برای مباحث عالم خلق خرج کند. یه مثال خیلی خیلی ساده و دم دستی براتون میزنم. امروز به حمدالله خیلی از جوانان همه جای دنیا تلاش کردن، ابتکار کردن، اکتشاف کردن و راه حل‌های جایگزین و کوچیک کوچیکی برای مصرف انرژی و صرفه‌جویی در انرژی به وجود آوردند. انواع سیستم‌های سلف انرژی. خواهیم بگیم نیروگاه برق بدون سوخت خودکفا یا تولید برق از خود برقی که گروه فنی مهندسی شرکت ماشینسازی یکتاشرق طراحی کردن چجوری عمل میکنه؟ ما میگیم هر ژنراتوری با هر توانی وجود داشته باشه با یک الکتروموتور 1/3 توان اون به چرخش در میاره. یعنی اگر این ژنراتور توانش X باشه، محرکش که یک الکتروموتوریه با 1/3 X به چرخش در میاد. الان این الکتروموتور 20 کیلووات با ولتاژ 400 ولت و فرکانس 50 هرتز داره کار میکنه با دور 1500. این الکتروموتور 7.5 کیلووات با ولتاژ 400 ولت، فرکانس 50 هرتز و دور 1500، یعنی دوراش با هم برابره. یعنی در واقع از زمانهاش با هم برابره. تنها تفاوتی که داره گشتاور اون ژنراتور نسبت به این الکتروموتور 3 برابره. حالا ما تکنولوژی به دست آوردیم تو این بلک باکس با بیس هیدرولیک که با 1/3 توان این ژنراتور میتونیم متحرکش که ژنراتور رو به چرخش در بیاریم. کاری که کردیم غیر معمول، غیر متعارفه، چون تو دنیا هنوز نتونستن 2 تا الکتروموتور و ژنراتور همتوان رو با هم کوبل کنن و بشه یک ماشین دائم کار، چون راندمان هیچ سیستمی هنوز بشر نساخته 100% باشه. ولی کاری که ما انجام دادیم در اصل گشتاور این الکتروموتور رو به 10 برابر افزایش دادیم با همون دور ثابت و تونستیم 70% نیروهای 70% برای نیروهای مقاوم در نظر نگرفتیم، 30%ش به کار مفید تبدیل میشه و به راحتی میتونه این الکتروموتور با مصرف 16 آمپر یک ژنراتوری با تولید 36 آمپر رو به ما به چرخش در بیاره در پیک بارش با 36 آمپر و 1/3 بعد از استارت زدن برای ادامه حرکت از خودش استفاده کنه. 2/3 هر مصرف کننده روشنایی، الکتروموتور، بخاری، اجاق، هر چیزی تا 20 آمپر با 400 ولت رو قابل استفاده است. سیستمش هم به اینه که زمانی شما دستتون میذاری رو استارت، یک لحظه استارت میخوره، مثل ماشین خودرو که دستتون لحظه رو استارت میزنی در مدت 20 تا 30 ثانیه این استارت میخوره. از برق شبکه یا موتور ژنراتور میتونه استفاده کنه. بعد از این که سنکرون شد، ولتاژ، فرکانس، کوسینوس فی و زمانهاش یکی شد، موجای سینوسیش روی هم منطبق شد، PLC فرمان میده برق شبکه یا موتور ژنراتور قطع میشه، 1/3 خروجی ژنراتور رو برای ادامه حرکت خودش استفاده میکنه، 2/3 مازاده. حالا برای آزمایش هم این نمونه آزمایشگاهی است با بیس هیدرولیک ولی بسیار مقدماتی ساخته شده. در تکنیک های اصلیش صدای این بسیار کمه، ولی الان چون فقط ثابت کنیم که این کار شدنی رو براتون استارت میزنیم، روشن میکنیم
ولی نمونه های واقعیش بی سر صدا، بی استهلاک و 2 سال گارانتی داره که هیچ گونه خرابی نداشته باشه. برای روشن کردنش در اصل با استارت بعد روشن بشه، ولی چون اینجا PLC وجود نداره ما با یک کلید غلطکی روشنش میکنیم. صداش بیشتره. و سیستم هایی که با مغناطیس دائم کار میکنند انواع توربین ها، انواع انرژی خورشیدی، انواع انرژی بادی. حالا چرا اینها در سطح جامعه جاری نمیشه؟ و البته میدونیم که انرژی به عنوان محرک و اصلی ترین بنیاد نظامات امروز شهری محل بحثه. مهمترین کلیدی که ما اگر اون رو اصلاح بکنیم خیلی از اتفاقات آینده اتفاق نمیفته و تغییرات آب و هوایی به وجود نمیاد، بحث انرژیه که از انرژی های فسیلی خودمون رو بگیریم و به انرژی های جایگزین رو بیاریم. حالا چرا این اتفاق نمیفته؟ چرا زحمت ها و ابتکارات این جوانان روی زمین میمونه؟ برای اینکه اون 1% اکثرا مافیاها و کارتل های بزرگ محصولات نفتی و پتروشیمی، اینها دست اوناست، مال اوناست، به منفعت اونها نیست، به ضرر اونهاست. اگر این ابتکارات بخواد در جهان جاری بشه، اجازه نمیدهند که این ابتکارات جون بگیره. این انتخاب مال کدوم عالمه؟ مال عالم جعله. در عالم خلق ما گزینه‌های جایگزین رو داریم، اما چرا محقق نمیشه؟ چون در عالم جعل یک گروهی هستند که انتخابشون بر ضد انتخاب اکثریت و بقای جامعه و بشریت داره کار میکنه و آنچه که خداوند به اونها قدرت داده است رو دارن بر ضد بقیه مردم خرجش میکنند. این غلطه. ما برای نجات دنیا باید سراغ این افراد بریم، سراغ این 1% بریم و انتخابهای اینها رو درست بکنیم، یا سراغ 99% بریم و انتخابهای اونها رو درست بکنیم، ولو اینکه اون 1% همچنان دشمنی بکنن و همچنان مخالفت بکنن. یه مثال دیگه میزنم. امروز گرسنگی مردم دنیا رو در بر گرفته. کسی فکرش هم نمی‌کرد که در قرن 21 گرسنگی و غذا یک معضل جهانی بشه، اما شد و همینطور که داره ادامه پیدا میکنه داره بیشتر میشه. حتی در دل اروپا و آمریکا خیلی از مردم وابسته کمک‌های خیریه هستن برای اینکه زنده بمونن و مواد غذایی بگیرن. خب راه حل جایگزین چیه؟ آیا خداوند بخیل است از اینکه به انسان‌هایی که خلق کرده است روزی بده، اونها رو سیر کنه؟ نه. امروز ابتکارات بسیار زیادی است که در دل صحرا، در دل کویر کشاورزی‌های بسیار پر رونقی جان گرفتند و محصولات کشاورزی دارن تولید میکنن. امروز تکنولوژی های بخش کشاورزی بسیار بسیار پیشرفت کرده است.
70% کره زمین رو آب و اقیانوس‌ها گرفتن. چقدر میشه از اینجا محصولات دریایی استخراج کرد؟ چرا این اتفاق نمیفته؟ از اینها به اندازه 10 برابر جمعیت فعلی کره زمین هم میشه مواد غذایی استحصال کرد. آیا خدا بخیل است از اینکه بندگان و انسانها را سیر کند؟ نه خیر. این انتخاب‌های اشتباه ما انسان هاست که باعث شده نتوانیم این نعمت‌ها رو به دست بیاریم و جامعه خودمون رو، جامعه بشری رو سیر کنیم. این اشکال به انتخاب‌ها در عالم جعل برمیگرده. این حوزه رو درست بکنیم، مشکل سیر شدن و یکی از بزرگترین مصیبت‌های بشر حل میشه. اهمیت منطق توحیدی و عالم جعل در نظام سازی. این محور رو هیچ وقت دستتون گم نکنید. الان مشکلات ما اون مباحث نیست. مشکلات ما اینه که اون 1% حاضر نیستند روی طمع خودشون، روی حرص خودشون، روی حس تفاخر خودشون، تکبر خودشون پا بذارند. اون 1% میخوان در قصرها زندگی بکنند. میخوان بقیه خدم و حشم اونها باشن. بقیه مردم رو به عنوان حیوانات و خادمان خودشون میخواند. خوی ابلیسیه دیگه. میخوان با خودروهای لوکس 8 سیلندر رو 12 سیلندر در خیابونها رژه برند و بقیه مردم به اونها به چشم یک فرعون نگاه بکنند و اینها نفسشون حال بیاد از این نگاه مردم. 10 برابر خودروی معمولی دارن انرژی مصرف میکنن. خب مشکل ما ایناست. این انتخاب‌های غلط است. ما نمیتوانیم دنیا را هزینه بکنیم تا افراد این چنین فرعون‌های کوچکی مثل اینها اون نفسشون حال بیاد، اون نفس اماره‌شون به لذت برسه، اون هواهای نفسانیشون به غلیان بیاد، به جوش بیاد، حال کنه به اصطلاح. نخیر. ما اگر اجازهشون این کاری رو به اونها بدیم یعنی داریم مجوز مرگ خودمون، مجوز مرگ جهان رو داریم امضا میکنیم. این در مورد اون 1%. الا ماشاءالله شما مثال میدین از خونهشون، از ماشینشون، از لباسشون، از رفتارهاشون، از سفرهاشون و. خب بقیه 99% چی؟ آیا 99% حاضرند خودروهای فسیلی و بنزین سوز خودشون رو کنار بگذارند و از خودروهای عمومی استفاده کنند؟ اونها هم باید افسار نفس اماره خودشون رو به چنگ بگیرند و نگذارند خواسته های فراتر از تحمل کره زمین جاری بشه. بله، اگر خودروهای الکتریکی با انرژی تجدیدپذیر تولید شد و امکان استفاده از خودروی شخصی به این شکل بود مشکلی نداره، ولی تا وقتی که قرار هست که انرژی های فسیلی سوخته بشوند و جهان رو به قهقرا ببرند، آیا بهتر نیست که از وسایل نقلیه عمومی استفاده کنیم؟ پس در عالم جعل انتخاب‌های اون 99% بقیه مردم هم مؤثر و مهمه. مثال دیگه میزنیم. خیلی از تجهیزات، ماشینالات، منابع، امکانات، منابع مالی حتی بلا استفاده است و خیلی از آدم‌های دیگه هستن که به اون منابع و تجهیزات نیاز دارند. چرا نباید این دوتا به هم وصل بشند؟ میدونستید در اسلام نگه داشتن یک مالی که ازش استفاده نشود بهش خمس تعلق میگیرد؟ یعنی مالک اون باید در سال خمسی خودش در سال آینده 1/5 بهای اون رو و یا قیمت اون رو به محلی که در خمس مشخص شده باید بپردازد. در اسلام همه اموال باید جاری باشند، در همه امکانات باید ازشون استفاده بشه. ما امکانات راکت رو نباید بپذیریم. اسلام امکانات راکت رو اصلا قبول نمیکنه. بهش مالیات سنگین 20% که همون خمس هستش بهش قانون گذاری کرده و همه مردم باید آنچه که مادات نیازشون هست رو یا در چرخه تولید بندازند یا به شکلی از اون استفاده بکنند.
اگر این اتفاق در کل جهان بیفتد آیا خیلی از نیازها رفع نمیشه؟ مثلا در خصوص خانه، خب خیلی از خانواده ها صاحب 2 یا چند خانه هستند که معمولا یکیش رو اجاره میدهند و اجاره بها دریافت میکنند. در جوامعی که تورم سنگین بر اونها حاکم هستش، مثلا جامعه ایران که در جنگ اقتصادی و حالا نفوذی هایی که در سیستم تصمیم سازی و تصمیم گیری های داخل حکومت نفوذ کردن و تئوری های نئولیبرالی و کینزی یا فریدمنی رو دارن اجرا میکنند، اینها به مردم مرتب با شلاق تورم بهشون ضربه میزنند و اونها رو تحت فشار میگذارند. خب نتیجه این تورم این است که سال به سال میبایست نرخ اجاره بها افزوده شود، اما با چه نسبتی؟ حساب کتاب نداره، علی رأس هستش. یک جا 10%، یک جا 50%، یک جا 2 برابر تورم، یک جا 3 برابر تورم میطلبند. حالا اون مالک بعضی وقتا انسان شروری است و اون مستأجر رو تحت فشار میگذاره و حتی تا 2 برابر نرخ تورم از او مطالبه میکنه. چه اتفاقی میفته؟ و برای اینکه به این درجه از خباثت برسه پا روی درجات انسانی خودش میگذاره، پا روی شرف میگذاره، پا روی غیرت خودش میگذاره. یه خاطری رو من شنیدم در زمان جنگ تحمیلی، خب اکثر مردم در مضیقه بودند. یک جوان و خانواده‌ای بود که اینها علیرغم اینکه مستأجر بودن و در مضیقه بودن ولی احساس تکلیف کردند. وقتی امام جامعه گفت جبهه ها رو پر کنید، با هر آنچه که داشت به سمت جبهه ها رفت و در جبهه ها داشت خدمت میکرد. جونش رو کف دستش گرفته بود تا یک امت رو امنیت بهش ببخشه. در حالی که او داشت میجنگید، صاحب خانه بی شرف او اساسیه منزل او رو ریخته بود توی کوچه و گفته بود که اگر اجاره من رو مثلا انقدر زیاد نکنی من بیرونت میکنم و بیرون کرده بود. که حالا اون مجاهد، اون انسان بسیار عظیم مجبور شده بود جهاد خودش رو تعطیل کنه، برگرده خانواده‌اش رو سر و سامون بده، جابجا بکنه تا و دوباره بخواد برگرده. ببینید این برمیگرده به انتخاب‌های انسانی. یک نفر در اوج مقام انسانیت، اوج مقام شرف، از هر چه داشته و نداشته مادی و جانی خودش میگذرد و به خط مقدم جبهه‌های نبرد میره، و یک نفر در امنیت کامل است، در رفاه و آسایش کامل است و حاضر نمیشود منفعت خودش رو حتی در حد معقول داشته باشه، بیشتر از آنچه که حقش هست رو میطلبید. این دوتا انسان و جنگ بین این دوتا در عالم جعل اتفاق میفته. انتخاب‌های این دوتاست که آینده جامعه، آینده بشریت رو مشخص میکنه. اون مالک خونه جزو 1% ها نبود، جزو همون جمعیت 99% هاست، ولی تا انتخاب خودش رو اصلاح نکنه ما نمیتوانیم امید داشته باشیم که غلبه حق و غلبه انتخاب‌های درست در جامعه اتفاق بیفته. نجات جهان به همین انتخاب‌های کوچک بستگی دارد. همین مثال رو میارن در زمان حال. امروز تعدادی از بچه‌ها و جوان‌هایی هستن که با دست خالی، با هر آنچه که دارن جون میکنن تو این کف صحنه و در جبهه انقلاب دارن زحمت میکشند، اما صاحب خونه‌هایی دارن که کپیتالیست شدند و اصلا این چیزا به چشمشون نمیاد. اصلا مجاهد بودن در عرصه جهاد نرم، مجاهدت در مباحث نظام فکری و نظام سازی براشون مهم نیست. فقط درصد تورم و درصد اجاره‌ای که میگیرن اون براشون مهمه. خب پس همین الان هم با این قشر ما روبرو هستیم. همه اینها در حوزه انتخاب‌های انسانی و انتخاب‌های عالم جعل است.
ما برای نجات جهان، برای نظامسازی، برای همه چی 99% انرژیمون رو باید در این حوزه خرج کنیم و بعد اگر چیزی موند صرف اون 1% عالم خلق کنیم. ظاهرش رو شما میبینید همه چیزای امور خلق و امور مادیه، اما نباید گول بخورید. این نسبت برعکسه. برای ما نظامساز نسبت برعکسه. ما روی انتخاب‌های انسانی باید تمرکز کنیم و اونها رو اصلاح بکنیم. ستون حق و ستون باطل رو برای اونها تبیین کنیم، گزاره‌های متقابل رو براشون مشخص بکنیم و ترغیبشون کنیم به گزاره‌های ستون باطل کافر بشوند، مخالفش بشن، اونو پس بزنن و به گزاره‌های مقابلش، گزاره‌های ستون حق مؤمن بشن، اونو جذبش بکنن، اون رو مال خودشون بکنند. شما هر چقدر که نظامات عالم خلق رو، هر چقدر سیستم حمل و نقل رو، هر چقدر نظام انرژی برق رو، هر چقدر نظامات مسکن و خونه و فلان رو کار بکنید، به روزش کنید، چند برابر نیاز انسان‌ها هم تولید بکنید، باز اگر به عالم جلب و نظامات انتخاب‌های انسانی توجه نکنید، شما محکوم به شکستید. نظامساز انقلاب اسلامی اول در حوزه عالم جل انرژی و توان میگذارد، نظامات حاکمیتی، حکومتی، انتخاب‌های انسانی اون رو اصلاح میکند و بعد برای نظامات عالم خلق فکر و انرژی میگذارد. این دوتا با همدیگه خیلی ارتباط نزدیک دارن. من اهمیت موضوع رو میخوام براتون بگم که انرژی و هم و غمتون در این حوزه باشه، وگرنه به شما قول میدم یک روز میرسه که در نظامات عالم خلق ما کارخونه‌های 24 ساعته داریم. ربات‌ها همه کاری برای ما میکنن، همه تولیدات رو برای ما انجام میدن، اما آیا اون روز عالم جل و انتخاب‌های انسانی میشه درستش کرد یا نه؟ عالم خلق نظام ثابت هاست، تجربه پذیره، تکرار پذیره. ربات ها به عنوان کسایی که محکومند و مجبورند که طبق برنامه و دستور کار ما انسان ها کار بکنن، آنچه که بهشون دستور داده میشه رو انجام میدن. ما در اون حوزه هیچ مشکلی نداریم. مرور زمان اتفاقات میفته و یه روزی میرسه که اصلا بهشت زمینی محقق میشه. همه کارهای سخت رو ربات ها برای ما انجام میدن در عالم خلق، اما در عالم جل ما مشکل داریم. حتی اون روز هم ما با این حوزه اصلی یک نظام ساز انقلاب اسلامی است و اینقدر من تأکید میکنم، اینقدر روی این مطلب تأکید میکنم و مدام به روزش میکنم تا توجه شما رو از صرف نظام عالم خلق بگیرم و به این حوزه ارجاع بدم. خودم تا ته نظامات عالم خلق رو رفتم، چندین جلسه راجبش بهتون گفتم و در ادامه باقی نظامات عالم خلق رو هم بهتون میگم. درست کردنش زیاد سخت نیست، اما این حوزه پیرتون رو در میاره. اصلاح یک تصمیم غلط در یک انسان بسیار انرژی بر و بسیار سخته. حالا دیگه اصلاح یک امت رو شما بگیر که چقدر مشکله. و یک جمله کلیدی که دیروز روی یک دیواری بود، از زمان انقلاب مونده بودش، این دیوار نویسی خیلی مهمه، برکاتش خیلی جاودان است. یک جمله کلیدی از امام خمینی روی دیوار دیدم، مضمونش این بود: کسی که جهاد با نفس کند میتواند یک امت را حکومت کند. خیلی جمله سنگینی. شما برای اینکه بتوانید نظامات عالم خلق رو، نظامات بقیه، انتخاب بقیه انسانها رو هم به احسن نزدیک بکنید، به درست نزدیک بکنید، الا و لابد باید در حوزه عالم جل مجاهد با نفس باشید. اصلا مهم نیست که شما زمان حضرت نوح بودید، زمان حضرت ابراهیم بودید، زمان حضرت موسی بودید، زمان حضرت عیسی بودید، زمان حضرت محمد بودید، زمان امام حسین در کربلا بودید، یا در آخرالزمان در محضر امام زمان هستید. اینها اصلا مهم نیست. شرایط خلقی و شرایط عصری همه مربوط به عالم خلق هست. شما از آن سوال میشوید که مربوط به عالم جعل است، مربوط به انتخاب‌های انسانی است. شما غیرت رو انتخاب میکنید و همراه امام حسین میمانید،
یا ذلت رو انتخاب میکنید و با یزید بیعت میکنید؟ کدومش؟ پس گول نخورید. این لباس و ظاهر و ماشین و خونه با اینایی که تغییراتی که به وجود اومده، اینا همه ظاهر ماجراست. اصل امتحان و اصل موضوع همان ایمان و کفر است، همان منطق توحیدی است و همان انتخاب گزاره‌های حق و مؤمن شدن به اون و کافر شدن به گزاره‌های ستون باطله. امروز مهمترین شخصیت‌های جهان از اول خلقت کیا هستند؟ حضرت نوح، حضرت ابراهیم، حضرت موسی، حضرت عیسی، حضرت محمد. که حضرت موسی و حضرت عیسی از نسل حضرت ابراهیم از شاخه حضرت اسحاق هستند و حضرت ابراهیم از نسل فرزند دیگر حضرت ابراهیم حضرت اسماعیل هستش و ما با یهودیای واقعی و مسیحیای واقعی یک جوری عموزاده هستیم. همه ما فرزندان حضرت ابراهیم هستیم و همه ما یک خدا رو مأمور شدیم که یک خدا رو به عبادت بکنیم و ایمان بیاریم. این انسان‌هایی که نام بردم در یک دوره سر می‌کردن که زندگی‌ها خیلی ساده و روستاورزی جزئی و با چوپانی جزئی زندگی می‌کردن. بله، یک دوره جمعیت زیاد شد و یک قلعه دور خودشون کشیدن، یک برجی درست کردن و مردم داخل برج معروف شدن به بورژوئیست، بورژویزی یا کسایی که در برج زندگی میکنند. در زبان فرانسه بورژوئیست. در ادامه شهرها بزرگتر شد و امروز مگا شهرها که مردم جمعیت‌های میلیونی در اونها ساکن هستند. اینها همه ظاهر و جزئیات عالم خلق است. نظامات عالم خلق است. کم کم پیشرفت میکنه و به روز میرسیم که ربات‌ها همه کارهای انسان‌ها رو انجام میدن براشون. اما یک کار نمیتونن انجام بدن و نباید انجام بدن و اختیارش رو ندارن. توان و ظرفیت و حدش رو ندارن. انتخاب‌های مربوط به عالم جل، انتخاب‌های انسانی، انتخاب‌هایی که از منشأ اختیار صادر شده. پس مهم نیست شما در چه زمانی وارد این دنیا شدید، وارد این خلقت شدید. اگر شما ابراهیمی باشید، موسوی باشید، عیسوی باشید، محمدی باشید، علوی باشید، فاطمی باشید، حسنی باشید، حسینی باشید، سجادی باشید، باقری باشید، صادقی باشید، موسوی باشید، رضوی باشید، جوادی باشید، نقوی باشید، تقوی باشید، عسکری باشید و مهدوی باشید، شما برنده اید. در غیر این صورت بلا شک شما بازنده اید. و اگر در آخر الزمان هم باشید شما جاتون ته جهنمه. اگر در ابتدای تاریخ هم بودید باز هم ته جهنم هستش و چیزی از زندگی نفهمیدید. همون تعریف انسان حیوان فلان و فلانی که غربی ها میگن همون هست، بودید و هستید و خواهید بود. نه، امروز اسلام ناب که اهل سنت و شیعه خداوند و 5 تن آل عبا و اولو الامر منتسب به ایشان هستند، تنها گزینه و مکتب حقیقی و راستین مقابل لیبرالیسم و کپیتالیسم در دنیا، گزاره‌های بدیل رو جلوی چشم جهانیان گذاشته، در پیشخوان گذاشته. شرق و غرب عالم امروز میتونن مراجعه بکنن به این گزاره‌ها و این انتخاب‌های درست انسانی رو از اونها بگیرند و استفاده بکنند و جهان رو نجات بدند. همه مباحث به هم ربط داره، همه سیستم‌ها به هم ربط داره. شما اگر یک نفر توانستید فکرش رو اصلاح بکنید، نظم فکریش رو در عالم جل، قالب بندی ذهنیش رو به منطق توحیدی تغییر دادید، بتواند او تفکیک ایجاد بکند، تشخیص ایجاد کند، دروغ رو بزند و راستی رو پیشه کند، خیانت رو بزند و امانتداری رو پیشه بکند، شما به اندازه اینکه کل جهان رو نجات دادید کار انجام دادید. خیلی کار بزرگیه و شما جوان مؤمن انقلابی که قصد دارید در حوزه نظامسازی یک کار مؤثری انجام بدید، روی این حوزه تمرکز کنید. همه آنچه که از کامپیوتر، چارت‌های سازمانی، نظامات جسد حکومت شما
میشناسید و در آینده ما بیشتر به اون میپردازیم و بازش میکنیم براتون، همه اونها جسد تمدنن. روح تمدن منطق توحیدی، انتخاب‌های انسانی و عالم جعل است. شما تمرکزتون رو روی این حوزه بگذارید و اگر وقت و انرژی اضافه آوردید برای باقی مسائل خرج کنید. خدایا به ما لیاقتی بده که خودمون رو از مرحله جماد، مرحله نبات و گیاهی و مرحله حیوانی بالا بکشیم. خدایا ما رو شاکر نعمتهای خودت، شاکر این اختیاری که به نوع انسان دادی قرار بده. خدایا به تلاش کم ما برکت بده. در امان خدا.